مردی میره پیش دکتر و میگه خانم دکتر، من فکر میکنم گوشهای همسرم سنگین شده و خوب نمیشنوه. من چه کار میتونم بکنم؟ وقتی همسر شما در آشپزخانه مشغول آشپزی هست، شما حدود 6 متر از او فاصله بگیرید و از او سوالی بپرسید. اگر جواب نداد، کمی برین نزدیکتر و دوباره سوال کنید. اگر باز هم جواب نداد، باز هم نزدیکتر بروید و پرسش را تکرار کنید. این کار را ادامه دهید تا شما را بشنود و جواب بده. اینطوری میشه فهمید شنوایی او چقدر ضعیف شده. حتما. همین کار را میکنم. مرد تو اتاق نشیمن میشینه و از همسرش سوال میکنه. عزیزم، امشب شام چی داریم؟ جوابی نمیشنوه. بلند میشه میره نزدیکتر. خانوم، امشب شام چی داریم؟ بازم جوابی نمیاد. این دفعه میره توی آشپزخونه. خانوم، امشب شام چی داریم؟ بازم جوابی نمیاد. این دفعه دیگه میره درست بغل خانومش وای میسته. عزیزم، امشب شام چی داریم؟ مگه نمیشنوی؟ برای 4مین بار میگم. گفتم مرغ داریم. نتیجه اخلاقی این که قبل از ایراد گرفتن به دیگران اول سعی کنیم مطمئن شویم که مشکل از ما نیست. سپاس از تماشای برنامه ما. امیدوارم صدای من خوب برسه. پس لطفاً لایک کنید، به اشتراک بگذارید و سابسکرایب کنید. نظر شما در مورد این داستان چیست؟